اگر عاشق باقلوا هستید راحت ترین کیک باقلوا رو براتون آوردم که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. هم فوق‌العاده آسونه، هم موادش کاملا در دسترسه. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم درستش کنیم. 2 عدد تخم مرغ به دمای محیط رسیده رو به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل داخل ظرف میریزیم. با دوره تند همزن 1 دقیقه هم میزنیم تا از حالت لختگی خارج بشه. بعد از اون 1/4 لیوان فرانسوی یا پیمانه های استاندارد شکر بهش اضافه میکنیم. خیلی خوب هم میزنیم تا زمانی که کاملا کشدار، پفکی و رنگش کرم رنگ بشه. بعد از اون 1/4 لیوان روغن مایه رو بهش اضافه میکنیم. در حد مخلوط شدن خیلی کم هم میزنیم. برای اون دسته از دوستانی که دلشون میخواد مواد رو به گرم داشته باشن داخل کپشن مقدار مواد رو هم به گرم براتون مینویسم. اگر دوست داشتید که این شیرینی رو یک مقدار کم شیرین تر داشته باشید میتونید از میزان شکرتون 1 قاشق کم کنید چون شهد هم داره و اگر که دوست داشتید میتونید از میزان شکر رسپیتون کم کنید. حدود 180 گرم معادل 1.5 لیوان فرانسوی آرد و 1/4 لیوان فرانسوی آرد نشاسته ذرت رو من با هم مخلوط کردم و 1.5 قاشق چایخوری بهش بیکینگ پودر زدم. 3 بار الک کردم و آرد رو کم کم به موادم اضافه می کنم. من طی 2 مرحله آرد رو اضافه کردم. یه مقدار از آرد رو اول نگه می دارم، مواد رو هم می زنم. اگر نیاز بود مابقی آرد رو بهش اضافه می کنم. الان خمیر من همونطور که می بینید چسبنده است و یه مقدار شله. مابقی آرد رو هم اضافه کردم و خمیر رو جمع می کنم. این خمیر اصلا نیازی به ورز دادن و استراحت نداره. وقتی که خمیر رو کامل جمع کردید که حدوداً جمع کردن خمیر 1-2 دقیقه بیشتر زمان نمیبره. یه خمیر کاملا لطیفی رو به دست میارید. این خمیر رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. کف ظرفی رو که میخوایم داخل فر قرار بدیم رو و دیوارهاش رو یه مقدار چرب میکنیم. با روغن جامد یا کره چرب کنید بهتره. قالب من حدوداً 18 سانت هست. من یک قسمت از خمیر رو وقتی پهن کردم مواد مغزی لای این کیک رو هم که از قبل آماده کردم روی کیک پهن میکنم. من از حدود 8 تا 10 عدد خرما استفاده کردم به همراه 10 عدد گردو که گردوها رو خرد کردم کامل و با خرما کاملا ورز دادم تا به صورت یک خمیر لطیفی به دست بیاد. برای اینکه چسبندگی این مواد رو کم کنید میتونید از 2-3 قاشق غذاخوری کره آب شده هم استفاده کنید. هم بزنید تا یه مقدار چسبندگی خمیرتون کم بشه و راحت تر روی مواد کیک بتونید پهنش کنید. من خرما رو گذاشتم و خیلی آهسته روی خمیرم پهن کردم به صورت یک دست. بهتره که خیلی زیاد فشارش ندید. در حدی که یه مقدار خمیرتون به خمیر خرما بچسبه کافیه. و بعد قسمت دوم خمیر رو یه مقدار باز کردم و بعد روی لایه وسط این کیک قرار دادم. با دست گوشه های کار رو کامل به قالب بچسبونید و فیکسش کنید و بعد به هر شکلی که دوست داشتید باید برش بدید. بعد از اینکه خمیر رو گذاشتید بهتره که یه مقدار با گوشکوب یا هر وسیله‌ای که دوست داشتید خمیرتون رو یک کم فشار بدید تا به لایه مغزی بچسبه و بعد از اینکه برش دادید داخل فری که از قبل خوب با دمای 175 درجه گرم کردید قرار بدید. بعد از اینکه زیر شیرینیتون پخت روی شیرینی رو گریلش رو روشن کنید تا روی شیرینیتون هم رنگ بگیره. مدت پخت این کیک بستگی به دمای فر شما داره، بین 25 تا 35 دقیقه. مدت پخت این کیک برای من حدوداً نیم ساعت طول کشید که 20 دقیقه رو اول گریل پایین رو روشن کردم و 10 دقیقه آخر گریل پایین و بالا همزمان با هم روشن بود.
برای آماده کردن شربت 1 لیوان آب، 1 لیوان شکر با هم مخلوط میکنیم، میذاریم به جوش بیاد و بعد 3 تا دونه هل، 1 تا 2 قاشق غذاخوری گلاب و مقداری از زعفرون رو بهش اضافه میکنیم. 10 دقیقه اجازه میدیم با شعله ملایم بجوشه تا به غلظت برسه. شهدمون که سرد شد اون رو باید روی کیکمون که کاملا داغه بریزیم. بهتره بعد از خارج کردن کیک خیلی سریع اول کیکتون رو با چاقو مجدداً ببرید و بعد شربت سرد رو بهش اضافه کنید و اجازه بدید چند دقیقه‌ای بمونه و بعد هم آماده سرو هست. دوستان اگر که نخواستید خیلی کیکتون شربت زیادی داشته باشه، میتونید به جای 1 لیوان آب و 1 لیوان شکر از 2/3 لیوان آب و 2/3 لیوان شکر استفاده کنید. من از این مقدار استفاده کردم، ولی دوستانی که دلشون میخواد کیکشون شهد بیشتری داشته باشه میتونن از 1 لیوان آب و 1 لیوان شکر استفاده کنن. پیشنهاد میکنم که این باقلوای باد بزنی فوق‌العاده خوشگل و خوشمزه رو هم امتحان کنید. مطمئنم عاشق راحتی و طعمش میشید. اگر هر سوالی درباره این باقلوا دارید بپرسید، حتما جواب میدم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.